امشب در 24 مقامات آمریکایی از تایید برنامه حمله علیه پرسنل و تأسیسات ایران در عراق و سوریه در روزهای آینده و طی چند هفته خبر دادند. We will call upon Iran to quit or to cease supplying the Houthis with the وزیر دفاع آمریکا میگه واشنگتن حملات اخیر به نیروهاش رو در منطقه تحمل نمیکنه و در زمان مناسب واکنش نشون میده. انتشار گزارش‌هایی از خروج شماری از فرماندهان ارشد سپاه از سوریه. رویترز میگه تهران برای حفظ نفوذش در این کشور به شبه نظامیان متحدش بیشتر تکیه خواهد کرد. شکایت خانواده قربانیان حمله 7 اکتبر حماس از جمهوری اسلامی در دادگاهی در واشنگتن دی سی. تهران به طراحی و تامین مالی حماس به اسرائیل متهم شده. دست کم 500 مورد شکنجه و قتل نظامیان پیشین در 6 ماه اول حکومت طالبان. بررسی کشتار سیستماتیک نظامیان حکومت پیشین افغانستان در کنگره آمریکا. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما. وزیر دفاع آمریکا ساعتی پیش گفت واشنگتن حملات اخیر به نیروهاش رو در منطقه تحمل نمی‌کنه و در زمان مناسب به اون واکنش نشون میده. لوید آستین گفته حمله به پایگاه ایالات متحده در اردن توسط نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی انجام شده. به گفته آقای آستین آمریکا با ایران در جنگ نیست، اما از تهران خواست تا با متوقف کردن ارسال تسلیحات به حوثی‌ها روند کشتیرانی بین‌المللی رو مختل نکنه. درباره تنش‌ها در خاورمیانه باید بگم هدف ما محدود کردن و کنترل بحران غزه است تا از گسترشش جلوگیری کنیم. اقدامات زیادی در حال اتفاق افتادن در منطقه است. گروه‌های نیابتی ایران به نیروهای ما حتی خیلی قبل‌تر از 7 اکتبر حمله می‌کردند. همه این حملات قابل توجه هستند. ما مناقشه تمام عیاری بین اسرائیل و حزب الله رو ندیدیم. فکر نمی‌کنم مدیریت این موضوع خیلی خوب انجام شده باشه. ما با اسرائیلی‌ها در تماسیم، نمی‌خوایم جبهه و جنگ دیگه‌ای باز بشه. ما با ایران در جنگ نیستیم. اقدام حوثی‌ها غیرقانونی بوده و هدف ما اینه که توانمندی اونا رو ازشون بگیریم. این فقط مسئله آمریکا نیست. این یه مسئله جهانی هست. حوثی‌ها به منافع 50 کشور که ارتباطی با اسرائیل ندارن حمله کردند. این مسئله آزادی کشتیرانی است. همه دارن میبینن چقدر ما و شرکامون جدی هستیم. این باعث شده شرکت‌ها و کشورها هزینه زیادی متحمل بشن. اقدامات حوثی‌ها باید متوقف بشه. از ایران می‌خوایم ارسال تسلیحات پیشرفته به حوثی‌ها برای حمله در دریای سرخ را متوقف کنه. همزمان مقامات آمریکایی از تصویب شدن برنامه حملات این کشور علیه اهدافی در سوریه و عراق که شامل پرسنل و تأسیسات ایرانی هم میشه طی چند روز آینده خبر دادند. مقامات آمریکایی به CBS نیوز گفتند در حال حاضر آب و هوا عامل مهمی در زمان اجرای این حملات. به گفته اونها با این که ارتش آمریکا توانایی انجام حملات در شرایط بد آب و هوایی رو داره، ولی ترجیح میده برای جلوگیری از صدمه دیدن غیر نظامی ها با دید بهتری به اهدافش حمله کنه. این مقامات گفتند حملات آمریکا علیه شبه نظامیان تحت حمایت ایران میتونه هفته‌ها ادامه داشته باشه. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، با صحبت‌های لوید آستین وزیر دفاع آمریکا شروع بکنیم که نخستین صحبت‌های او در مورد حمله احتمالی آمریکا به منافع ایران هست. نخستین صحبتاش هست و نخستین صحبتش بعد از عمل جراحی بسیار جنجالی شده هست. ماه پیش همه رو قال گذاشته آقای لوید آستین، حتی به رئیسش جو بایدن نگفت مریضه. یک ماه درگیر عمل جراحی بود. سوالات زیادی هم خبرنگارا در این مورد ازش پرسیدن. در ضمن فرداد این طولانی ترین کنفرانس خبری لوید آستین بود از زمانی که تصدی پنتاگون رو بر عهده گرفته است. سوالات زیادی هم خبرنگاران پرسیدند ازش در مورد جمهوری اسلامی. به نظر شخصی من یکی از شفافترین کنفرانس های خبری هر کدوم از مقامات کابینه بایدن بود. حتی خود آقای بایدن هم تا حالا کنفرانس خبری به این شفافی نگذاشته است. لوید آستین تقریبا سوال پاسخ نگذاشته باقی نذاشت. همه سوالات مستقیم بهش پاسخ داد. جمله آخرش از همه مهمتر بود، اونجایی که گفت جمهوری اسلامی و نیروهای نیابتیش گزینه‌هایی برای حمله به نیروهای آمریکایی دارن، ولی من گزینه‌هام بیشتر هست. و کارشناسان میگویند منظور آقای آستین این است که قرار است در این حملاتی که قرار است دامنه دار باشد، هی پشت سر هم دارن سیگنال میدن، قرار ادامه دار باشد، چندین روز طول بکشد،
قرار است دامنه جدیدی از امکانات آمریکایی‌ها استفاده کنند که تا حالا استفاده نکردن. این چیزی است که آقای آستین میگوید. اینکه این است که میگوید من گزینه‌هام بیشتر است. هواپیماهای جنگنده بیشتری دارد، ناوهای هواپیمابری بیشتری دارد، زیردریایی‌های بیشتری دارد در منطقه، امکانات لوجستیک بیشتری دارد، ماهواره‌هایی دارد که هر جا رو میتونن رصد بکنن. در طول این چند روزه ما منتظر بودیم ببینیم این اتفاقات کی میافتاد. بعضیا میگفتن شاید نخواهد افتاد، بعضیا میگفتن شاید یه حمله بکند امریکا. دیشب جان کربی گفت یک حمله نخواهد بود. امروز میگویی CBS صحبت کرده است با چند تا از مقامات آمریکایی بدون که بخواد نامشون فاش بشه، میگویند حملات دامنه‌دار گسترده و حملاتی خواهد بود که چند روز به طول خواهد انجامید. خبرنگار فاکس نیوز از لوید آستین پرسید راجع به گزارش رویترز، همونجور که شما گفتید، گفت فرماندهان سپاه دارن فرار میکنن از عراق و از سوریه. از آقای آستین پرسید آیا شما اطلاعاتی که داری میدی باعث نمیشه اینا فرار کنن نتونی بزنیشون؟ آقای آستین گفت اهمیتی ندارد، این حملات در چند مرحله انجام خواهد شد، چند روز انجام خواهد شد. به نوعی منظور وزیر دفاع آمریکا این بود که شاید بتونن فرماندهان سپاه فعلا برن تو سوراخ موش و قایم بشن. وقتی آمدن بیرون دوباره این داستان برقرار هست، آمریکایی‌ها دنبال این هستن که بزنتشون. و در نهایت هم اینجا الان وزیر دفاع آمریکا داره سیگنالی رو میده که من اینجا در کنگره هم پشت سر هم در 2 روز اخیر شنیدم حتی نماینده هایی که از آقای بایدن به شدت حمایت میکنن در طول 2 روز گذشته با ایران اینترنشنال صحبت کردن. سناتورهایی که مطمئن هستن از طرح بایدن برای یک حمله طولانی و گسترده. اما با این حال فکر میکنم خود صحبت‌های لوید آستین در این زمینه خیلی مهمتر هست که بشنویم. بخش‌هایی از صحبت‌هایی که آقای لوید آستین در کنفرانس خبری خودش امروز داشت گوش بدید. ما میدونیم که این حمله علیه نیروهای آمریکایی در اردن به دست گروه مسلحی که محور مقاومت نامیده میشه انجام شده. اونا نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی هستن. مشخص نیست ایران چقدر از این حمله آگاه بوده، اما چیزی که مشخص هست اینه که ایران این گروه ها رو حمایت میکنه، بهشون کمک مالی میرسونه و حتی بهشون با سلاح پیشرفته آموزش میده. بدون این امکانات این حملات اتفاق نمیافتاد. بخشی از صحبت لوید آستین بود، وزیر دفاع آمریکا. همچنان با آرش علایی در کنگره هستیم. زمان زیادی از صحبت‌های وزیر دفاع نمیگذره، واکنشات چه بوده تا الان آرش؟ مشخصا توی مطبوعات که الان همه دارن اشاره میکنن که قدم بعدی چه خواهد بود. بعضیا این عملیات احتمالی رو مقایسه میکنن با عملیات روباه صحرا در سال 1998 در زمان دولت کلینتون، موقعی که صدام حسین فعالیت‌های نظامی مختلفی داشت برخلاف اون چیزی که سازمان ملل بهش اجازه داده بود و دولت کلینتون رو به یک جایی رسوند که کاسه صبرشون لبریز شد. تا قبل از اون دولت کلینتون یک جواب‌ها و پاسخ‌های نظامی میداد، یک دو تا هواپیما میرفتن میزدن برمیگشتن. در عملیات روباه صحرا 6 روز آمریکایی‌ها با بیش از 200 جنگنده پشت سر هم حمله کردن به مواضع صدام حسین به جاهای مختلف و تمام تأسیسات مهم نظامی غیر نظامی که ارتش عراق توش استفاده می‌کرد و مورد هدف قرار دادن. الان کارشناسان میگویند منتظر همچین عملیاتی هستن، عملیاتی که 1-2 روز طول نکشد، از صدها جنگنده حداقل 10ها جنگنده توش استفاده بشه، ناوهای هواپیمابر آمریکا توش درگیر باشن. صحبت این است آیا داخل خاک ایران رو هم بزنن یا خیر. صحبت این است که آیا پایگاه‌های نیروی قدس رو هم مورد هدف قرار بدهن یا خیر. صحبت این است که آیا کشتیرانی جمهوری اسلامی، کشتی‌های ناوها یا اون قایق‌های کوچکی که سپاه پاسداران دارد در منطقه دارد گشت میزند اونها رو هم مورد هدف قرار بدهن یا خیر. صحبت این است که اون ناوهای جاسوسی سپاه پاسداران که در حال گشتنی در خلیج فارس و دریای سرخ هستند اونها رو هم هدف قرار بدهن یا خیر. و الان در مطبوعات آمریکا صحبت‌هایی که لوید آستین هم کرده بر این برداشت دارن مطبوعات آمریکا، بهش نگاه میکنن که این قرار است در واقع یک جنگ گسترده‌ای باشد بر علیه اهداف بسیار زیادی در طول چند روز. بعد از این اهداف آیا آمریکا به نتایج مورد نظرش خواهد رسید؟ آیا بعد از این حملات کتایب حزب الله و گروه‌های دیگری که به آمریکایی‌ها حمله خواهند کرد ناگهان شاهد فروپاشی اون بخش‌های سیستم‌های نظامیشون هستن که باعث میتونه به اونها کمک کنه به آمریکایی‌ها حمله کنن؟ اون را منتظر خواهیم ماند و خواهیم دید. ممنونم از آرش علایی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا.
لوید آستین وزیر دفاع آمریکا در بخش دیگری از صحبتاش گفت واشنگتن به حملات اخیر واکنشی چند لایه خواهد داشت. آقای آستین گفته ایالات متحده این توانایی رو داره که بسته به موقعیت واکنش نشون بده. او در عین حال تاکید کرد که خاورمیانه در وضعیت خطرناکی قرار داره و تلاش‌ها باید برای کاهش درگیری باشه. They risked their lives. سربازان آمریکایی زندگیشون رو به خطر انداختن و جونشون رو از دست دادن تا هموطنان آمریکاییشون رو از تروریسم جهانی در امان نگه دارن. رئیس جمهور حمله به نیروهای آمریکایی رو تحمل نمی‌کنه و من هم تحمل نمی‌کنم. همتیمی‌های ما توسط شبه نظامیان افراطی که توسط ایران حمایت میشن و در سوریه و عراق فعالیت میکنن کشته شدن. بعد از حمله تروریستی حماس به اسرائیل در 7 اکتبر، گروه‌های تروریستی تحت حمایت و تامین مالی ایران تلاش کردند تا تنش‌های بیشتری ایجاد کنند. از جمله حمله به کشتیرانی تجاری در دریای سرخ. این یک لحظه خطرناک در خاورمیانه است. ما به تلاش برای جلوگیری از گسترش درگیری در منطقه ادامه میدیم، اما تمام اقدامات لازم را برای دفاع از آمریکا، منافع و مردممون انجام میدیم. ما زمانی که خودمون انتخاب کنیم تصمیم میگیریم که کجا و چگونه پاسخ بدیم. شهرام خلی، استاد تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌المللی در دانشگاه واترلو از آنتاریو، با ما. آقای خلی، چطور یافتید صحبت‌های وزیر دفاع رو؟ درود بر شما جناب فرزادی گرامی و همه مخاطبان ایران اینترنشنال. به نظر من با گفته‌های جناب علایی کاملا موافقم که این یکی از مهمترین در واقع میشه گفت اطلاع رسانی هایی بودش که دولت آقای بایدن این بار البته به زبان وزیر دفاعشون انجام دادن و خیلی شفاف، ولی وقتی که با دقت بیشتری از نظر راهبردی نگاه میکنیم، هم از نظر مسئله عملیاتی و هم از نظر مسئله اتاق فکر دولت آقای بایدن، مشخص هست که دولت آقای بایدن در واقع میخواد سعی بکنه که بهبود پیدا بکنه از به نظر من ضربه هایی که خورده در این مدت. و گفته های آقای لوید آستین کاملا نشون میدادن که ادمنستریشن دولت آقای بایدن از یک ابهام استراتژیک بسیار واقعا ناراحت کننده ای رنج می‌برده از زمانی که آقای بایدن سر کار اومده. یعنی اونها عملاً دارن در چارچوبی که دولت جمهوری اسلامی و نیروهای نیابتیش در منطقه برای اونها تعیین کردن بازی میکنن. و اونچه که من دوست داشتم بشنوم این هستش که آیا اراده ای برای برهم زدن این چارچوب وجود داره یا نه. حالا ممکنه که به قول زبان مسئله انگلیسی توی این بازی دولت آقای بایدن و آقای لوید آستین کارتای بازیشون رو نزدیک سینه‌شون میگیرن و چیزی نمیگن، ولی به نظر من اگر قرار باشه که این عملیات انجام بشه، حداقل باید بین 50 تا 60 روز ادامه پیدا بکنه که ظرفیت‌های گوناگون در سطوح مختلف رو هدف قرار بده. حالا در مورد عملیاتشون شاید الان زود باشه قضاوت بکنیم چون هنوز اقدامی انجام ندادن، ولی در مورد ادبیات دولت میشه به گمانم صحبت کرد. این همون ایالات متحده ای هست که زمانی دائما میگفتش که همه گزینه‌ها در مقابل جمهوری اسلامی روی میز هست، ولی الان میبینیم به کرات از رئیس جمهور بگیرید تا وزیر دفاع میگن که ما به دنبال افزایش تنش‌ها در منطقه نیستیم. و این تناقض ابهام راهبردی رو که دولت آقای بایدن دوچارش بوده نه تنها بیشتر آشکار میکنه که اون وقت سوال پیش میاد که چگونه از این تناقض میخوان خودشون رو نجات بدن، برای اینکه سیستمی که جمهوری اسلامی به خصوص از تقریبا میشه گفت از زمانی که آقای اوباما شروع کردن به عقب نشینی کردن نیروها در عراق و بعد دوباره یه مقداری دوباره نیروها برگشتن به خاطر داعش و در دوره آقای ترامپ هم دوباره یه سری نیروها برگشتن، با این وجود ایالات متحده اون حضور سنگی رو که باید و شاید نداشت و در نتیجه زمین بازی چیدمانش به وسیله جمهوری اسلامی و نیروهای نیابتیش چنان تعیین شده که هر گونه پاسخگویی که در اون نابود کردن ظرفیت‌های اتاق فکری، راهبردی، عرض کنم به حضورتون تسلیحاتی که عمده‌اش در داخل خاک ایران هست غایب از اون صورت بگیره، به نظر من به این دور باطل پایان نخواهد داد. حالا ممکن بعضی‌ها این تفسیر من
ایران رو به این در واقع این گونه درک بکنند که من خواهان یک حمله خیلی شدید و سنگین به داخل خاک ایران هستم. ولی اگر آقای لوید آستین اونجوری که فرمودن از ابزارهای گوناگون، این اصطلاحی بودش که استفاده کردن، از هر ابزاری موجود که در توان ملی ایالات متحده است استفاده بکنن، این به این معنی هست که جمهوری اسلامی زمستان بسیار طولانی تری در انتظارش هست و به نظر من غایب از حمله کردن به بعضی از تأسیساتی که در داخل خود ایران هستند. آقای لوید آستین و دولت آقای بایدن نمیتونن به اون اهدافی که تعریف بازدارندگی رو حتی در مفهوم مدرن و امروزین کلمه در بر بگیره بهش دست پیدا کنن. ممنونم از شما. شهرام خلدی، استاد تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل دانشگاه واترلو از آنتاریو با ما، و اشاره بکنم که در بخش دوم برنامه 24 امشب مفصل به این موضوع می‌پردازیم. مقامات آمریکایی به NBC نیوز گفتن حملات تلافی جویانه ارتش آمریکا علیه نیروهای نیابتی ایران یک کارزار چند هفته‌ای و ترکیبی از حملات هوایی و عملیات سایبری خواهد بود. این مقامات گفتن انتظار میره ارتش آمریکا در حملات هواییش تأسیسات جمهوری اسلامی رو در خارج از ایران هدف قرار بده. 2 روز پیش جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا اعلام کرد تصمیمش رو برای پاسخ به عاملان حمله به سربازان آمریکایی گرفته. امین ثابتی، پژوهشگر امنیت اینترنت از لندن با ما. آقای ثابتی، در این چند روز گذشته حرف از احتمال حملات سایبری هم به ایران زیاد بوده. اگر واقعا ایالات متحده به دنبال این باشه، به نظرتون چه هدفهایی بالقوه میتونن مورد حمله قرار بگیرن؟ اول نکته این هستش که در مورد ایالات متحده باید بگیم که در مقایسه با تمام کشورها از جمله چین و روسیه قدرتمندترین سیستم دقیقاً سایبری داره، به این معنی که میتونه اگر حملات سایبری رو انجام بده و بخواد کلا ساختاری رو از بین ببره واقعا توانش داره. ولی خب در مورد با توجه به اخباری که اومده، اصولا اگر شما حمله سایبری رو بخواید انجام بدید که گسترده خیلی باشه، زیاد در موردش صحبت نمی‌کنید و جزئیات نمیدید. و خب در مورد آمریکا با توجه به سابقه‌ای که داره، اگر حملات اگر انجام خواهد داد، بعید میدونم که به صورت عمومی اونقدر تو چش مردم میاد، مثل حمله که مثلا گنجشک درنده کرد و پمپ بنزینا رو از کار انداخت. بعید میدونم چنین چیزی رو ببینیم که مثلا اتفاقی بیفته که در زندگی عادی مردم تاثیرگذار باشه. احتمالاً کاری که خواهند کرد، چند سال پیشم اگر یادتون باشه دولت بریتانیا به صورت خیلی جزئی اعلام کردش که در یک سری حملات، یک سری از ساختارهایی که اون زمانی که دولت دقیقاً جمهوری اسلامی تو خلیج فارس اگر اشتباه نکنم مین میذاشت و باعث میشد که همون کشتیرانی دچار اختلال شه، دولت بریتانیا در انتقام حملات سایبری انجام داد و یک بخشی از این سیستمشون از کار انداخت. احتمالاً بر اساس سابقه میشه گفت کاری که خواهند کرد این بودش که زیرساخت‌ها و ساختاری بذارن که باعث کاهش حملات و کمک حداقل جمهوری اسلامی به نیروهای نیابتی مثل حوثی‌ها شه. مثلا میدونیم که خب در مورد حوثی‌ها این هستش که جمهوری اسلامی بر اساس اخبار کمک میکنه بر طریق کشتی‌های جاسوسیش که چه کشتی داره رد میشه و از اون طریق حوثی‌ها حمله میکنن. در چیزی که باید خلاصش بخوام بگم این هستش که بعید میدونم که چیزی به صورت خیلی واضح دیده شه. چه اتفاقی خواهد افتاد؟ بیشتر حملات سایبری زیرزمینی میشه گفت هستش و عمومی حتی ممکن تا مدت‌ها نشنویم که چه اتفاقی افتاده. چقدر ساختار نظامی ایران گره خورده به ساختار سایبریش؟ مقصودم این هستش که آیا میشه تصور کرد که حملاتشون سایبری باشه ولی نتیجه نظامی داشته باشه در عملیات جمهوری اسلامی؟ میتونه باشه. میگم اگر اختلال در سیستم ناوبری کشتی‌های جمهوری اسلامی ایجاد کنن، اگر اختلال در سیستم مخابراتی و ارتباطیشون ایجاد کنن، یه مثالی که زمانی که یه سری از مدارک که از توسط اسنودن از NSA منتشر شد، مثلا تو مدارک بودش که به راحتی دولت دقیقاً NSA تونسته بود شنود کنه از تیم، اگر اشتباه نکنم درست شدم باشه، تیم محافظان اون زمان خامنه‌ای. میشه گفتش که میتونه اختلال ایجاد کنه. مثلا میتونه اختلال ایجاد کنه در این که میگم چون واقعش خیلی از این جزئیاتش مشخص نیست، اینا بیشتر حدس گمان هستش. میتونه اختلال ایجاد کنه این که اگر بخواد موشکی به نقطه A بخوره دچار اختلال شه و نقطه A نخوره. ولی میگم بیشتر حد بازم تاکید میکنم بعید میدونم که حملاتی باشه که تو زندگی مردم عادی تاثیرگذار باشه و این حملات دقیقاً همونجوری برمیگردم به سالتون ربط پیدا میکنه به زیرساخت‌های نظامی و زیرساخت‌هایی که
کمک کردن از نگاه دولت آمریکا به کشته شدن سربازاش. ممنونم از شما. امین ثابتی، پژوهشگر امنیت اینترنت از لندن با ما. 5 منبع آگاه به رویترز گفتند بعد از حملات پیاپی و مرگبار اسرائیل، سپاه پاسداران فرماندهان نظامیش رو در سوریه کاهش داده و برای حفظ نفوذش در این کشور بیشتر به شبه نظامیان شیعه متحدش تکیه میکنه. این منابع به رویترز گفتند هرچند تندروها در تهران خواهان انتقام گیری‌اند، تصمیم ایران برای خارج کردن فرماندهان ارشدش از سوریه تا حدی ناشی از خودداری تهران از درگیری در سراسر خاورمیانه است. این منابع گفتند این بازنگری نشون میده عواقب جنگی که توسط حماس در حمله 7 اکتبر به اسرائیل صورت گرفته در منطقه در حال آشکار شدنه. منبع دیگری هم گفته حملات دقیق اسرائیل باعث شده سپاه به خاطر نگرانی از نفوذ اطلاعاتی مکانهای عملیاتی و محل اقامت فرماندهانش رو تغییر بده. جابر رجبی، فعال و تحلیلگر سیاسی، به ما پیوسته. آقای رجبی، به گمانم حالا حملات اسرائیل به کنار، الان نگرانی از واکنش آمریکا هم باعث شده تا بعضی از رهبران ارشد سپاه منطقه رو ترک کنند. درود جناب فرد. شرایطی که داریم میبینیم تقریبا میشه گفت یک مدل جدیدی از جنگ‌های نوین و نسل جدیده، درگیری‌های نسل جدید که ترکیبی هیبرید اتفاقات مختلفیه، استفاده از ابزار غیر نظامی برای اهداف نظامی، ابزار رسانه، ابزار دیپلماتیک، استراتژی وحشت که اینها هم گاهن این طرف استفاده میکرد هم گاهن اون طرف. اما اگر نگاه بکنیم چند اتفاق رو که از 7 اکتبر افتاد، چند کاری اردوگاه جمهوری اسلامی اشتباه محاسباتی کرد. یکیش خب 7 اکتبر بود که اونها تصورشون این بود که حالا اسرائیل به خاطر گروگان‌ها یا که اتفاقات دیگه شاید این اتفاق نباشه. بعدش اتفاقی که افتاد اون موضوع حمله به پاکستان و موضوع کردستان بود. اما مهمتر این موضوع 3 نفری که حمله شده. بارها گفته بودن که جمهوری اسلامی رو مماشات آمریکا خیلی حساب کرده، اما شاید یک جایی از دستش در بره. این همون اشتباه محاسباتیه. حالا جمهوری اسلامی چی پیدا کرده؟ مثل در هر 3 قضیه‌ای که اشتباه محاسباتی کرد، مثل یک قماربازی که یک دستی رو برده، حالا میخواد از سر میز بلند شه. بعد از 7 اکتبر میگفتن خب نه تمامش بکنیم، آتش بس بشه. بعد از پاکستان میگفتن نه حالا بیایم صحبت بکنیم. الان هم اومدن و روی به این آوردن که متوقف بکنن و اینها. اینجاست که جمهوری اسلامی بدون روتوش رو ما میبینیم آقای فرهزاد. یعنی جنگجو بودن با جنگ طلب بودن بسیار فرق داره. یعنی یک حکومتی مثل جمهوری اسلامی جنگ طلب ابزار استفاده میکنه، پول استفاده میکنه، میلیاردها دلار خرج کرده برای جنگ‌های پنهان که اتفاقا بعد از 7 اکتبر خواست که مثلا بیاد و این جبهه‌های متحد رو شروع بکنه، یمن، عراق، سوریه، لبنان، که بعد از 7 اکتبر حالا هر اتفاقی هم برای حماس افتاد اونها دست برتر رو در منطقه داشته باشن. یعنی بیان بگن خب اگر اتفاقی برای جمهوری اسلامی بیاره این اتفاق میفته. اما چون خودش جنگجو نبود، این نخ تصفیه جنگ طلبه ولی جنگجو نبود، میرسه به این جایی که جمهوری اسلامی شکست رو تا همین الان قبول کرده قبل اینی که درگیری مستقیم پیدا کنه. از یه طرف هم ولی به نظر میاد که زبان آمریکا رو هم تا اندازه فهمیدن. اینطور نیست؟ برای اینکه همه الان دائما دارن میگن که در این حمله اردن ما نقشی نداشتیم. گروه‌های نیابتیشون بعضی از جمله کتائب حرف از این میزنن که دیگه به آمریکایی‌ها حمله نخواهند کرد. امروز گزارشی است که آژانس میگه برنامه غنیسازی ایران محدود شده. مقصودم این هستش که به جلو حمله میکنن ولی بعد موقعی که میبینن خطر یک پاسخ جدی وجود داره از آمریکا عقب نشینی میکنن. دقیقاً همینه دیگه. این همونی که میگیم جنگ طلب با جنگجو فرق کنه. چون ببینید جنگیدن ابزار خاص مختلفی میخواد، همپیمانان منطقه‌ای میخواد، کشورهای دیگه یعنی قدرت‌های جهانی رو میخواد، اون مسائل داخل رو میخواد. اما قبل از این آقای فردادی قبلا هم عرض کردم در اتفاقات دیگه خود آمریکا برای اینکه مثلا بحران بیشتر نشه میگفت ما اطلاعاتی نداریم، جمهوری اسلامی دستوری داده. اما چون این دفعه
آمریکا گفت مسئولیت این کار با جمهوری اسلامیه. جمهوری اسلامی هم وزن خودش رو در واقعیت میداند، جدا از توهماتی که میگن، هم وزن خودش رو میدونه، هم وزن آمریکا رو میدونه و هم فهمید که این موضوع دیگه با اتفاقات دیگه فرق میکنه، چون نه فقط موضوع پاسخ جهانی، این احتمال وجود داره و داریم به این سمت میریم که آمریکا باز دوباره جمهوری اسلامی رو به موضوع اول مسائل دیپلماتیک منطقه تبدیل بکنه. ابزار مختلفی داره، همین سایبری یک موضوع مهمیه و اطلاعات نظامی، یعنی شما در جنگ فقط مهم تجهیزات نیست، اطلاعات نظامی، اشراف اطلاعاتی. جمهوری اسلامی میداند که پیامی که الان به آمریکا گرفته با قبل فرق میکرد. قبلتر خب این به دلایلی جایزه گرفته بود از آمریکا، گرچه آمریکا هم من آقای فرحزاد میکنم او هم شناختش نسبت به ایران بیشتر شده. چرا؟ چون اون داره دیده رفتار جمهوری اسلامی نسبت به اسرائیل رو، یعنی جمهوری آمریکا شاید تصور اینو میکرد که اگر بخواد یک پیام محکمی به جمهوری اسلامی بده شاید تنش‌ها زیادتر بشه، شاید درگیری فراگیر بشه، ولی وقتی دید موضوع با اسرائیل رو نگاه کرد که جمهوری اسلامی نه اینکه اعتماد به نفس این موضوع رو نداره بلکه ترک زمین میکنه و از اون سمت انتقامش فقط استراتژیش وقت میشه، یعنی میخواد وقت بگذره یادش بره. آمریکا فهمید، یعنی که مخصوصا بعد از حمله اتفاقا بارا گفتم به اون 2 نفری که در عراق کرد، فهمید که جمهوری اسلامی وقتی که قدرتمند جلوش ایفا بشن به عقب میره و جمهوری اسلامی خودش رو بیشتر نمایان کرد. آخرین نکته هم اینه، گرچه همه اینها رو ما نباید فراموش کنیم که ایران داره توسط جمهوری اسلامی یک حکومت دیکتاتوری داره میشه، یک شخص علی خامنه‌ای حرف اول و آخر رو میزنه. بیت اون و دفتر نظامی اون مجتبی خامنه‌ای افراد قدرتمندی هستند. یک پیرمرد تحقیر شده خیلی عصبانی یک وقتی شاید دست به یک کار خیلی قمار بزرگی بزنه، این هم احتمالش وجود داره. اما تا اینجایی که داریم میبینیم جمهوری اسلامی تا حالا شکست رو قبول کرده برای اینکه اتفاقات بیشتری براش نیفته. ممنونم از شما جابر رجبی، فعال و تحلیلگر سیاسی. در حالی که با دیدار اسماعیل هنیه رئیس دفتر سیاسی حماس با مقامات مصری احتمال برقراری مذاکره برای آتش‌بس بالا گرفته، آمریکا اعلام کرده که آنتونی بلینکن وزیر خارجه این کشور برای 6مین بار بعد از شروع جنگ در نوار غزه به اسرائیل سفر میکنه. همزمان با تشدید درگیری‌ها در منطقه خان یونس و تخریب نیمی از ساختمان‌های غزه، رویترز به نقل از یک مقام فلسطینی نوشته حماس در حال بررسی متن توافق پیشنهادی آتش‌بس. بنا به اظهارات این مقام فلسطینی، حماس فقط دنبال اطمینان یافتن درباره تعهد اسرائیل برای پایان بخشیدن به جنگ. همکارم بابک اسحاقی از تل‌آویو با ماست. بابک، در این ساعت‌های گذشته گزارش‌های ضد و نقیضی داره میاد در مورد روند مذاکرات. چه می‌دونیم الان کجا ایستادن دو طرف؟ خبر مهم این هستش که وزارت خارجه قطر میگوید که طرح پاریس را که چند روز پیش رؤسای سازمان‌های امنیتی قطر، مصر، اسرائیل و ایالات متحده طرحریزی کردند، حماس با دید مثبتی نگاه میکنه. اسرائیل هم با اون موافقت کرده. خیلی زود تمام رسانه‌های اسرائیل اون را به خبر اول خودشون اختصاص دادن، اما دقایقی نگذشت که هر سه طرف انتظارات را پایین آوردن. از سوی حماس دقایقی پیش بیانیه‌ای بیرون داد و گفت که ما این طرح را دریافت کردیم اما هنوز جواب دقیقی ندادیم. ما نمیتونیم بگوییم که در حال حاضر مذاکرات روی صفر هستش، اما نمیتونیم هم بگوییم که مذاکرات به نتیجه رسیده. در کنار اون خود مقامات سیاسی و امنیتی اسرائیل هم گفتن که هنوز از مقامات رسمی قطر جواب حماس را دریافت نکردن، در نتیجه نمیتونن که در این مورد توضیحی بدن. درست در همین دقایقی که ما با هم صحبت میکنیم فرداد کابینه جنگ گسترده اسرائیل هم تشکیل شده و درست در رابطه با همین موضوع به بررسی میپردازه. مشکلات بزرگی آقای نتانیاهو با اون درگیر هست در این کابینه
زیرا وزرای راستگرا و افراطی مانند اسموتریچ و بنگویر به شدت با این توافق مخالفت میکنن و گفتن که اگر آقای نتانیاهو این توافق را امضا بکنه و به سوی این توافق و این آتش بس بره، اونها از دولت خارج میشن. یائیر لاپید مخالفش سرسخت آقای نتانیاهو به کمک نخست وزیر اومد و گفت که اگر اونها دولت را ول بکنن ما به جای اونها خواهیم اومد و این طرح را پیش خواهیم برد. در هر صورت فردا در حال حاضر معلوم نیست که این طرح به کجا می انجامه. آنچه که معلوم هستش این هستش که هم اسرائیل و هم حماس با نگاه مثبت‌تری به این توافق نگاه میکنن. توافقی که قرار هستش که در 3 مرحله انجام بشه. ابتدا سربازان زنان، پیرمردان، پیرزنان و زخمی‌های اسرائیل آزاد میشن، 45 روز آتش بس داده میشه. در مقابل فلسطینی هایی که هنوز معلوم نیست چند نفر و چه گروه از زندانیان آزاد خواهند شد آزاد میشن. پس از اون سربازان اسرائیلی خواهد بود که حتما نرخ بالاتری را حماس خواهد خواست و در آخر هم اجساد دو طرف با هم تعویض میشن. در اینجا هستش که حماس خواهان پایان جنگ هستش و بیرون رفتن اسرائیل از غزه، اما اسرائیل میگوید که تا آخر و پایان کار حماس در غزه پیش خواهد رفت و از نوار غزه بیرون نمیره. ممنونم از تو. بابک اسحاقی، خبرنگار ما در تل‌آویو. به گزارش NBC نیوز، شماری از شهروندان آمریکایی از جمهوری اسلامی ایران به خاطر طراحی و تأمین مالی حمله 7 اکتبر حماس به اسرائیل در دادگاهی در ناحیه واشنگتن دی سی شکایت کردند. حدود 67 شاکی این پرونده افرادی هستند که در حمله حماس زخمی یا گروگان گرفته شده بودند یا عضو خانوادهشون کشته شده. در شکایتنامه‌ای که دیروز در دادگاه واشنگتن دی سی به ثبت رسید، ایران مسئول مستقیم حمله 7 اکتبر دانسته شده که باز و بی‌پرده انگیزه خودش رو برای کمک به وقوع این حملات هولناک به گفته این شکایتنامه ابراز کرده. در بخش دیگری از این شکایتنامه آمده که جمهوری اسلامی از حماس برای تخریب روند عادی‌سازی روابط بین اسرائیل و عربستان سعودی استفاده کرده. شاهین سمیعی، کارشناس امنیت ملی، اینجا در استودیو با ماست. آقای سمیعی، اولین بار نیستش که شکایت این چنینی به دادگاه فدرال اینجا در آمریکا میاد. بعضی‌هاش هم در نهایت از دادگاه حکم هم گرفتند، اما معمولا مشکلی که دارند اینه که چطور این حکم رو تبدیل به پول بکنن، برای اینکه الزاما دولت آمریکا همراهی نمیکنه برای آزادسازی پول‌ها. با درود به شما و مردم عزیز ایران، کاملا این گونه هست. ببینید، در حال حاضر در ایالات متحده یک صندوقی وجود داره به نام صندوق حمایت از قربانیان حملات یا کشتار توسط کشورهای حامی تروریسم. اسم طولانی داره، ولی این صندوق در نهایت کاری که انجام میده، پولهایی که ایالات متحده به خاطر موضوعات مختلف در دادگاهی‌های مختلف در نقض تحریم‌ها به ثبت رسیده شده رو وارد این صندوق میکنن و بعد این صندوق میاد و این رو توزیع میکنه بین افرادی که به دادگاهی میرن و دادگاهیشون برنده میشه. اما یک روند بسیار ساده‌ای نیست. یه چیزیه که تقریباً حدود 10 تا 12 سال طول میکشه، از زمانی که نظریه دادگاه بخواد صادر بشه تا بخواد به یک پولی برسه، اونم نه اون چیزی که در دقیقه اول مورد نظر شاکیان بوده. به گمانم در این مورد هم پرونده حتی پیچیده‌تر اینطور نیست، برای که یک اتفاق خارج از قلمرو قضایی ایالات متحده افتاده و دو باید بتونن به شکلی محکمه پسند ثابت بکنن که جمهوری اسلامی پشت این حملات بوده. دقیقاً. ببینید، مشکلی که الان وجود داره اینه که تمامی این کیفرخواستی که شاکیان دارن میدن همش شواهد ضمنی رو اعلام میکنه. بنده نمیخوام اینجا بگم جمهوری اسلامی گناهکار نیست، ولی چون در دادگاه باید شواهدی باشه که به صورت فکت اعلام بکنه و نشان بده که یک طرفی متخاصم هست یا یک کاری را انجام داده، در حال حاضر اون شواهد وجود نداره. البته ناگفته نیست بر کسی که و پنهان هم نیست که در حال حاضر این شاکیان نباید تمامی شواهدی هم که دارن رو بیان رو بکنن، میتونن صبر بکنن برای روز دادگاهی. ولی تا اونجایی که بنده مطالعه کردم، بیشتر عملکردشون روی گزارش هایی است که در شبکه‌های خبری و
رسانه‌های امریکا منتشر شده و از اونها دارن استفاده میکنن. البته بله، یک سری از عکس‌ها و مدارکی هم که مربوط به کشته شدن اسرائیلی‌ها هست رو اونجا آوردن، ولی باز همونجوری که عرض کردم ارتباط دادن و چسباندن این نقطه ها به هم دیگه که جمهوری اسلامی در حقیقت کلید اصلی این کار رو زده، اون جایی است که به نظر من برای شاکیان حداقل در حال حاضر مشکل ایجاد میکنه. ممنونم از شما. شاهین سمیعی، کارشناس امنیت ملی، اینجا در استودیو با ما. تقاضا میکنم. در ادامه واکنش‌ها به برنامه سفر معاون کمیساریای عالی حقوق بشر سازمان ملل به ایران، شماری از نویسندگان داخل و خارج از کشور از ندا الناشف درخواست کردند که سفرش رو تا زمان روشن شدن نتیجه تحقیق کمیته حقیقتیاب شورای حقوق بشر سازمان ملل در 2 ماه آینده به تعویق بندازه. امضا کنندگان این نامه از خانم الناشف خواستند اگر صرفاً به خاطر یک مأموریت فرمایشی به ایران میاد از این اقدام خودداری کنه، چون جمهوری اسلامی با بهره گرفتن از پروپاگاندای خودش از این سفر برای عادی نشان دادن سرکوب بهره میگیره. در همین حال تشکرهای کویرهای ایران در نامه‌ای به ندا ناشف، معاون کمیساریای عالی حقوق بشر سازمان ملل، ازش خواستن به ایران سفر نکنه. این تشکرها این سفر رو مشروعیت بخشیدن به سالها تبعیض، سرکوب فعالان سیاسی و مدنی، اقلیت‌های اتنیکی و دینی و اعضای جامعه LGBT در ایران دونستند. تشکل‌های LGBT+ پیشنهاد دادن در صورتی که لغو این سفر به دلایل پشت پرده ممکن نباشه، کمترین اقدام دیدار با خانواده‌های دادخواه و زندانیان زنیه که الان در اعتصاب غذا هستند. دیدار کنترل نشده با زندانیان متعلق به جامعه رنگین کمانی و افراد ترنس، دیدار با آسیب دیدگان و شکنجه شدگان در اعتراضات اخیر و پاسخگو کردن جمهوری اسلامی درباره وضعیت جامعه کویر در ایران. شادی امین، پژوهشگر و مدیر شبکه 6 رنگ از لندن با ماست. خانم امین، این اولین اعتراضات هم نیست که گروه‌های طیفی مختلف فعال حقوق بشر از او خواستن یا به ایران سفر نکنه یا اگر سفر میکنه درخواست‌های متعددی دارن. شواهد هم به نظر میاد که سفر ایشون همچنان پابرجا است و به ایران خواهد رفت. چقدر امید دارید که این فشارها تأثیری بذاره دست کم در نقشی که در تهران بازی خواهد کرد؟ سلام میکنم خدمت شما و بینندگان عزیز. شما همونطور که گفتین متاسفانه این سفر به نظر میاد که دعوت وقتی پذیرفته شده برنامه‌ریزی سفر ریخته شده و علیرغم اعتراض وسیع سازمان‌های مدنی و معترضین داخل ایران، برخی از نهادهایی که نامه دادن از ایشون خواستن که لااقل سفرش رو به تعویق بندازه، متاسفانه این هم میسر نیست و ایشون این سفر رو میخواد انجام بده. ببینید 2 مسئله است. یکی موضعی است که دولت‌های غربی و مقامات سازمان ملل در رابطه با جمهوری اسلامی تمام این سالها پیش گرفتن. نگاهشون این هستش که راه مذاکره و گفتگو رو نباید بست. از چنین موضعی است که سفارتخانه‌های جمهوری اسلامی رو تو این کشورها نبستن بعد از حملات وسیعی که تو جریان خیزش انقلابی به مردم صورت گرفت، کشتارهایی که انجام شد، حمله به تظاهر کنندگان و کشتنشون و همه اسنادی که نشون میداد جنایت گسترده‌ای داره تو خیابون‌ها و زندان‌های ایران رخ میده. خب به همین دلیل این دولت‌ها نگران بودن که اگر اقدام جدی علیه جمهوری اسلامی بکنن سفارتخونه‌های خودشون تو ایران مورد حمله قرار بگیره یا اینکه بسته بشه و این راه به اصطلاح گفتگویی رو که اینها تصور میکنن ممکنه بتونه تغییراتی یا تأثیراتی در وضعیت حقوق بشر تو ایران داشته باشه رو ببنده. بر همین اساس هستش که خانم النشیف یا الناشف همونطور که شما گفتین ایشون متاسفانه میپذیره وارد فضایی بشه که دست جمهوری اسلامی هست، دوربین‌های اونهاست که قرار ضبط بکنه این سفر رو، همراهان اونهاست که با این خانم خواهند رفت و بهش میگن کجا اجازه داره کیو ببینه. و مهمترین مسئله اخباری است که در رسانه‌های ایران از یک زن روسری سرکرده مدافع به اصطلاح حقوق بشر وارد ایران میشه در شرایطی که زنان ایران برای اینکه بتونن این حجاب اجباری رو پس بزنن دارن هزینه‌های گزافی میدن و ایشون تن میده به این قوانین غیر انسانی ضد زن و وارد ایران میشه. این باعث میشه که جمهوری اسلامی بتونه تو وسیع‌ترین سطح به ویژه برای مردم ایران، به ویژه برای نهادهای خودش و نیروهای خودش
یک مشروعیت در واقع ظاهری رو کسب بکنه و مهمترین چیزی که برای ما موضوع بوده، چون ببینید دفعه اول نیست اینا به ایران سفر میکنن، تو تمام این سالها این اتفاق به جز 10 سالی که از سال حدوداً 2002 تا 2015 فکر میکنم اینها به هیچ کس اجازه ندادن سفر بکنه. بعد از اون هم هیچ کدوم از گزارشگران ویژه حقوق بشر اجازه سفر به ایران پیدا نکردن در 20 سال گذشته. خب این نمونه ها رو وقتی میبینیم به نوعی انتخابی هستش، علیرغم اینکه خانم ندا النشیب در برخی از سخنرانی‌های خودش به طور رادیکالی اتفاقا علیه نقض حقوق بشر در ایران موضع گرفته. پذیرش این دعوت در این زمان که کمیسیون حقیقتیاب داره کار میکنه روی جنایتی که جمهوری اسلامی در خیزش ژینا انجام داده، به نظر من پشت کردن به این کمیسیون هست و به همین ترتیب تأثیر بسیار مخربی روی رأیی که در ماه مارچ قراره در نشست ویژه سازمان ملل در ژنو به ادامه کاری این کمیسیون داده بشه هست. از این جنبه اگر حتی بگیم که رفتنش به ایران رو علیرغم که به نظر من امر غیر وجدانی است با این گستردگی اعدام‌ها در ایران، اما اگر بپذیریم که به واسطه شغلش پذیرفته و داره میره، باید بگیم زمان این کار بسیار بسیار زمانی هستش که آسیب میزنه به ادامه روند کمیسیون و تاثیرش روی رأی کشورهایی که قراره در این رابطه تصمیم بگیرن، چرا که جمهوری اسلامی از این سفر برای اینکه نشون بده وضعیت به حالت تعادل عادی برگشته استفاده ابزاری خواهد کرد. ممنونم از شما. شادی امین، پژوهشگر و مدیر شبکه ششرنگ از لندن. خواهش میکنم. کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان آمریکا نشستی رو با حضور برخی از کهنه سربازان آمریکایی برای بررسی گزارش‌های مبنی بر ادامه کشتار و شکنجه سیستماتیک نیروهای امنیتی پیشین افغانستان توسط طالبان برگزار کرده. در این نشست سنجر سهیل، صاحب امتیاز روزنامه 8 صبح، شهادت و نتیجه گزارش تحقیقی این روزنامه رو که مشترکاً با روزنامه نیویورک تایمز انجام داده ارائه کرد. این گزارش بعداً جایزه تلویزیون و رسانه امی رو دریافت کرد. بر اساس این گزارش که در بهار 2022 منتشر شد، فقط در 6 ماه اول 490 مورد قتل و شکنجه سربازان و افسران نیروهای امنیتی پیشین افغانستان توسط طالبان مستند شده. برایان مست، عضو مجلس نمایندگان آمریکا، در این نشست گفت که برخلاف اظهارات مقامات اداری بایدن و طالبان، نیروهای امنیتی پیشین افغانستان به طور هدفمند و برنامه‌ریزی شده کشته میشن. یک عضو پلیس پیشین افغانستان در مقابل خانمش که 8 ماه حمل هم داشت تیرباران شده است. محمد هاشم، فرمانده پلیس پیشین، برای 49 روز شکنجه و بعداً به دار آویخته شد، اما اداره بایدن انکار می کند. الله حلیمی که در ماه آگوست به گونه خودسرانه بازداشت شده بود و 1 هفته بعد جسد بیسرش به خانواده‌اش تسلیم داده شد. حاجی اکازی، مقام دولت پیشین که به فرمان عفو عمومی طالبان باور کرده بود، به قتل رسیده است، اما اداره بایدن میگوید سند در دست ندارد. خود سنجر سهیل، روزنامه‌نگار و صاحب امتیاز روزنامه 8 صبح، اینجا در استودیو با ما. آقای سهیل، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. گزارش‌هایی که چه شما منتشر کردید چه نهادهای دیگر رسوا کننده است به شکلی برای دولت ایالات متحده آمریکا، نه فقط به خاطر نحوه خروجشون از افغانستان، حتی به خاطر شهروندان افغانی که با آنها همکاری می‌کردن یا در ارتش افغانستان بودند و هزینه سنگینی در بعضی موارد با جانشون دادن. چه میگن مقامات آمریکایی وقتی این شواهد رو می‌بینن؟ تشکر، سلام عرض می‌کنم به شما و به بیننده. خب متاسفانه کشتار سیستماتیک نیروهای پیشین امنیتی و دفاعی افغانستان با بازگشت طالبان به صورت سیستماتیک ادامه داشته و تا هنوز ادامه داره. طالبان به صورت بسیار وحشیانه و به صورت بسیار بیرحمانه نه تنها نیروهای پیشین امنیتی و دفاعی افغانستان را شکار میکنن، بازداشت میکنن، شکنجه میکنن و حتی تیرباران میکنن در برابر چشمان فرزندان و زنان و کودکانشان، بلکه به صورت سیستماتیک به دنبال ازی هستند که تعداد بیشتری از افراد را هویت‌هایشان را کشف بکنن، پیدا بکنن و اینا را به دام بندازن و شکنجه بکنن و بکشن. متاسفانه ایالات متحده آمریکا با امضای قرارداد دوحه با طالبان خب ظاهراً با طالبان به این توافق رسیده بود که یک عفو عمومی را طالبان اعلان بکنن که این عفو عمومی شامل آل تمامی از نیروهای پیشین امنیتی و دفاعی افغانستان شود و با اینا کسی کار نداشته باشه. اما طالبان
در ظاهر عفو عمومی را اعلان کردن، اما در باطن به صورت سیستماتیک در سراسر افغانستان این اتفاقات رخ داده و در حال رخ دادن است. متاسفانه ایالات متحده آمریکا دیگر ابزارهای کافی برای فشار و برای جلوگیری و توقف کشتارها را وجود در دست نداره و از طرف دیگر طالبان به صورت دوامدار و پیوسته این کشتارها را انکار میکنن. اونا ادعا میکنن که این کشتارها صورت سیستماتیک نداره، بلکه این کشتارها انتقام جویی شخصی است که ممکن است یکی از نیروهای طالبان مثلا در یک منطقه با یک نیروی پیشین امنیتی و دفاعی افغانستان مشکل داشته و به اصطلاح انتقام گیری شخصی کرده، در حالی که شواهد و تحقیقاتی را که ما جمع کردیم و با خانواده‌های از اینا صحبت کردیم، کلش حاکی از این است که متاسفانه طالبان به صورت مثلا در ولایت‌ها به صورت دسته‌ای آمدن افراد را بازداشت کردن، یا مثلا ماشین‌ها و موترهای زرهی ارتش و پلیس طالبان آمدن افراد را از خانه‌هایشان بیرون کردن، تیرباران کردن، یا بردن مثلا افراد را برای ماه‌ها شکنجه کردن، بعد جسدی از افراد در جاهای بیرون از شهر مثلا پیدا شده. اینها متاسفانه مواردی است که به صورت دوامدار وجود داره و پیوسته گزارش‌های از او از طرف ما و رسانه‌های دیگه منتشر میشه، اما این نیروهایی هستند که دیگه هیچ پناهگاه و پنهانگاهی که در او بتانن خودشان را حفظ بکنن، امنیتشان را حفظ بکنن ندارن و ایالات متحده آمریکا هم کدام ابزاری برای جلوگیری از این نداره. تنها راهی که ممکن است وجود داشته باشه است که ما از طریق نهادهای بین‌المللی مثل دادگاه بین‌المللی جرایم در لاهه و سازمان ها و نهادهای دادخواهی دیگه این صدا را برسانیم و به اصطلاح این اسناد و این شواهد و این مدارک را مستند بسازیم تا اگر روز بحث عدالت برای این قربانیان به میان بیایه، این اسناد و این مدارک و این شواهد در روند تحقیقات کمک بکنه. نکته مهمی که خودتون هم بهش اشاره کردید اینه که الان اهرامی هم وجود نداره، یعنی حداقل اون موقعی که در دوحه مذاکره می‌کردن بالاخره اهرام چانه‌زنی وجود داشت. الان به صورت دیفکتو بالاخره طالبان حاکم افغانستان هست و به نظرم نمیاد گوش فرا بدن به هیچ اعتراض بین‌المللی. در مورد حقوق زنان هم دیدیم هیچ امتیازی ندادن، طبیعتا در مورد موارد دیگر هم نیست. بجز به قول شما ثبت این در نهادهای بین‌المللی، آیا هیچ اهرم فشار دیگری وجود داره؟ متاسفانه نه، هیچ گونه اهرم فشار دیگری وجود نداره. طالبان متاسفانه به هیچ گونه قاعده و قوانین و کنوانسیون های بین‌المللی پابند نیستن، ارزشی به اینا قائل نیستن و متاسفانه در این زمان خود طالبان یک سازمان تروریستی جنایتکار هستند، برای سالها آدم کشتن، برای سالها ویرانی کردن، برای سالها انتحار کردن و هنوز ما میبینیم که این رفتارهای به اصطلاح جنایتکارانه به صورت سیستماتیک جریان داره. نصف نفوس افغانستان از حقوق اساسی و ابتدایی و بشری خودشون محروم هستند، مثلا حق آموزش ندارن، حق خروج از خانه ندارن، حق کار ندارن و به می ترتیب میشه گفت که افغانستان با اقتدار طالبان، با سرکار آمدن رژیم طالبان به یک زندان در واقع سرباز مبدل شده که در اونجا هیچ گونه حق نه رعایت میشه، نه هیچ گونه ساختار و سیستم قاعده‌مند و نظاممند به اصطلاح دولتی و حکومتی وجود داره تا در اونجا دادخواهی صورت بگیره. فقط امید ما، فقط آرزوی ما این است که این جنایات مستندسازی شود و این جنایات به گوش دنیا رسانده شود و طالبان بیشتر رسوا شوند در افکار عامه جهانی، برای اینکه طالبان آن طوری که می نمایند خودشان را او رقم نیستند. من همیشه میگم که طالبان در زبان یک چیز میگویند ولی در رفتار و در عمل کار دقیقاً معکوس و برعکس او را انجام میدن. به نظر من خیلی مهم است که دنیا را باید از جنایت سازمان یافته‌ای که بر علیه تمامی مردم افغانستان جریان داره به صورت جدی و به صورت پیوسته آگاه بسازیم و برای دادخواهی از حقوق از قربانیان زمینه‌ها را فراهم بسازیم. بی‌نهایت ممنونم از شما. سنجر سهیل، روزنامه‌نگار و صاحب امتیاز روزنامه 8 صبح اینجا در استودیو با ما. سلامت باشید.
به گزارش CNBC چین مثل ژاپن در حال تبدیل شدن به عنوان بزرگترین صادرکننده خودرو در جهانه. گزارش میگه بر اساس آمارهای منتشر شده توسط انجمن خودروسازان ژاپن، ارزش محموله‌های صادراتی خودرو، کامیون و اتوبوس این کشور در سال گذشته با 16% افزایش به 5.97 میلیون خودرو رسیده. اما همزمان به گفته انجمن خودروسازان چین، صادرات خودرو این کشور در مجموع به 5.22 میلیون دستگاه رسیده. غول‌های خودروسازی ژاپن مثل تویوتا و نیسان در زمینه تولید خودروهای برقی بسیار محتاط‌تر از همتایان چینیشون عمل کردن و در عوض بیشتر در زمینه مدل‌های دوگانه سوز فعالیت داشتند. گزارش گفته بیش از 70% از صادرات خودروی چین در سال 2023 به مقصد مکزیک و روسیه بوده و همزمان صادرات وسایل نقلیه انرژی جدید هم در این کشور به سرعت در حال رشده. مولود حاجی‌زاده، روزنامه‌نگار اقتصادی از نروژ با ماست. خانم حاجی‌زاده، چینی‌ها وارد شدن و به سرعت هم دارن توسعه میدن برنامه تولید خودروشون رو. در بسیاری از کشورها اشاره کردیم به مکزیک و روسیه و حتی در داخل ایران خودروهای چینی آرام آرام دارن بازار رو تصاحب میکنن. چین صنعت خودروسازی چین الان در حدود 3 سال قبل یک جهش خیلی بالایی داشته و حالا نهایتاً نه تنها ژاپن رو پشت سر گذاشته، حتی از سایر رقبای بزرگش مثل آلمان و کره جنوبی هم سبقت گرفته که خب حالا مؤلفه های مختلفی بودن که اثر داشتن برای این مسئله. یکی از مهمترین مؤلفه ها سیاست های خود دولت چین بود که در سالهای گذشته سرمایه گذاری مشخصی رو روانه صنعت خودروسازی کرد و به طور مشخص خیلی این صنعت رو مورد حمایت قرار داد. از طرف دیگه تمرکز توسعه در حوزه خودروهای برقی بود در این کشور. پیش از این خب تسلا در بازار جهانی سهم قابل ملاحظه‌ای داشت، به نوعی اصلا پرچمدار انقلاب صنعت خودروهای برقی بود که حتی چین تسلا رو هم پشت سر گذاشته. شما به مسئله بازار روسیه و مکزیک اشاره کردید. یکی از همونطور که شما هم اشاره کردید، طبق برآوردها دو تا از بازارهای مهمی که رشد صادرات رو در اونجا داشته چین این دو کشور بودن. مشخصا در مورد روسیه خب با توجه به جنگی که آغاز شد بین اوکراین و روسیه، در واقع حمله نظامی روسیه به اوکراین، خیلی از این شرکت‌ها از جمله شرکت‌های آلمانی و ژاپنی بازار به واسطه اون تحریم‌ها بازار روسیه رو به نوعی محدود، محروم و ترک کردن و خب این فضای بسیار بیشتری رو برای چینی‌ها که خب همیشه به دنبال این فرصت‌ها هستن برای نفوذ بیشتر به بازارها فراهم کرد و خب آمارها نشون میده در سال در واقع 2023 سهم بسیار بالایی از خودروها، صادرات خودروی چینی روانه این بازار شده. خب این مسئله نگرانی هایی رو هم در پی داشته که معطوف به الان نبود. از سالهای گذشته خیلی از کشورهای اروپایی از جمله مثلا کشورهای مثل آلمان که خودشون صنعت خودروسازیشون یکی از صنایع پرقدرتشون محسوب میشه، اینها نگرانی هایی در مورد توسعه روزافزون صنعت خودروسازی چین داشتن که خب سال گذشته مقرر شده بود که کمیسیون اروپا یک بررسی هایی رو در این زمینه آغاز بکنه. پیشتر از اون هم ما شاهد این بودیم که آقای بایدن اعلام کرده بود که حالا به دنبال اون چیزی که سالهای گذشته ترامپ مطرح میکرد در خصوص محدودیت و تعرفه گذاری بیشتر در مورد واردات کالاهای چینی از جمله خودروهای برقی، این رو آقای بایدن هم چندین بار مطرح کرد با این نگاه که این صنعت داره روز به روز و سال به سال گسترده تر میشه، چون قاعدتا صرفا یک صنعت نیست، این نوعی از گسترش نفوذ سیاسی و اقتصادی محسوب میشه. دقیقا همون چیزی که در دوره ترامپ بارها مطرح شد و تلاش میکرد با همین فشارهای اقتصادی این نفوذ اقتصادی چین رو محدودتر بکنه. فقط هم خودروسازهای چینی نیست، حالا به تسلا اشاره کردید. خود تسلا مثلا در شانگهای اگر اشتباه نکنم یک گیگا فکتوری یا ابر کارخانه تولید خودرو داره. چقدر این میتونه نگران کننده باشه برای تولید کنندگان سنتی کالا مثل آلمان، مثل ژاپن، مثل خود ایالات متحده، مثل فرانسه؟ همونطور که خدمتتون عرض
صحبت کردم، خب این ببینید یکی از بازارهای مهم و اصلی صادراتی خودروهای چینی در مرحله اول کشورهای اروپایی و دوم شرق آسیا هست. بازارهای بزرگی که حالا به هر حال تسلا تلاش کرده بود در حوزه مشخصا خودروهای برقی سهم قابل توجهی از اونها رو بگیره که خب حالا قاعدتاً این نگرانی ها رو برای شرکت های رقیب مثل حالا شرکت‌های ژاپنی که البته اونها عمدتاً تمرکزشون توی این سالها بر خودروهای هیبریدی و دوگانه سوز بوده، یا حتی شرکت‌های آلمانی که در حوزه خودروهای برقی هم اونها تلاش کردن گسترش بیشتری داشته باشه این صنعتشون، خب قاعدتاً این نگرانی‌ها رو ایجاد میکنه و هنوز تا به امروز این سیاست از طرف کشورهای اروپایی که بازار اصلی هستن یا حتی امریکا در مورد محدودیت تعرفه‌ای و اعمال محدودیت‌های تعرفه‌ای اعمال نشده. اما قاعدتاً اگر این اتفاق بیفته فشار سنگینی بر خودروسازی صنعت خودروسازی چین اعمال خواهد کرد. ممنونم از شما. مولود حاجی‌زاده، روزنامه‌نگار اقتصادی از لارویک نروژ. و ممنونم از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری از آسمان جنوب اسرائیل به پایان می‌بریم.